عبدالجلیل هاشموف هنرپیشه خلقی تاجیکستان استاد شش مقام شام 3 نوامبر سال 2023 در زادگاهش دهه خستیورز نوی باباجان غفوروف در سن 79 از عالم چشم پوشید. خبر درگذشت عبدالجلیل هاشموف را شام 3 نوامبر آوازخوان شناخته فرقت سعیدزاده در صحیفه‌اش در فیسبوک نشر کرد. درباره علت مرگ هنرمند شورتیار چیزی گفته نشده است، اما اگر عمر وفایش میکرد همگی یک ماه بعد یعنی 1 ینور سال 2023 استاد عبدالجلیل هاشموف به سن مبارک 80 میرسید. از عبدالجلیل هاشموف دعا ترانه و آنچه که از شش مقام خونده است در خزینه زرین موسیقی ملی به یادگار ماند. نصری اوزال، تلقینجه عراق بخارا، مستزات نوا، تلقین بیات، مژده زفق امید، تاجیکستان از ترانه های ماندگار عبدالجلیل هاشموف نام برده می شوند. عبدالجلیل هاشموف از استادان زبردست شش مقام اعتراف شده بود و سال 1974 در سن همگی 30 سالگی سزاوار عنوان هنرمند شایسته تاجیکستان و سال 1994 سزاوار عنوان هنرمند خلقی تاجیکستان شد. خبر درگذشت عبدالجلیل هاشموف همکسبان و مخلصانش را غرق اندوه کرده است.